خب سلام ارادت، خسته نباشید. بریم بالا سر یه پروژه واقعا خفن رایگان. پای توییتر میخواد که اگر توییتر ندارید قبلا تو استوری‌ها این برام گفتم گوگل بزنید آموزش ساخت توییتر بدون نیاز به شماره. خیلی راحت جوش تو این ویدیو نیست، خیلی راحته. ولی دمتون گرم اگر تا اینجا ویدیو اومدید، لایک، کامنت، سابسکرایب به شما. با خود من یه سال دارم این یوتیوب رو میخوام، یکی از آرزوهای منه، با اینکه واقعا به پول یوتیوب من نیاز ندارم ناموسا. یه دونه پروژه شاید با توجه، چون ایردراپ موضوعی نیست، من واسه من از یوتیوب درآمد بگیرم بعد میرفتم سراغ ریاکشن و اینجور داستانا و هزار کوفت و زرمار دیگه و حالا پول ما از همون پروژه ها در میاد. ولی حالا دوست دارم واقعا میام تلاش میکنم که یوتیوب هم واقعا به درآمد برسه، چون خیلی نزدیکم هست. 900 تا ساب دارم، 1000 تاشه یه عدد 1000 به ما نمیرسه تو کامنت ها. 1000 کامنت کنید، دمتون گرم. بریم بالا سر پروژه. هشتگی رو در واقع یه دونه یوزری هی تگ میکنن تو کامنت هاشون رو، از مردم دارن میگن که آقا حمایت در مقابل حمایت، یعنی تو بر من کامنت بذاری من بر تو کامنت میذارم، تو بر من فالو کنی من فالوت میکنم، همین شکله. و من در واقع گفتم توییترتون نیاز به فالوور داره، نیاز داره به هم دیگه حمایت بکنید. این کار شدیداً به مرام همه نیاز داره. من کل بسترش و کل چیزی که نیاز دارید رو تو این ویدیو سر همش رو به صورت کام بدون هزارتون هزینه براتون در میارم. بقیه‌اش به خودتون ربط داره بچه‌ها. پروژه خفنیه. عینا اگر کسی این ویدیو رو داره میبینه که پورتال رو گرفته، میدونه من از چی صحبت میکنم. خود ما تو کمپیر دراپ پورتال رو گرفتیم. البته بودن بچه‌هایی از کمپیر دراپ ما که تنگ نکرده بودن نگرفتم، ولی منظور دیگه من رو هم سالمش کار کردم. سود پروژه ها خفنه، چون خیلی دیگه اسم رس پیدا میکنن، یهو به اصطلاح جامعهشون بزرگ میشه، یهو دیدی سر از بایننس در آوردن. مثل پورتالی که اصلا هیچ انتظار نداشت 2-3 دلار قیمت بخوره و تو فکر کنم 500 تا توکن 2-3 دلاری هم میگیره بیاد، ارزش داره. خب و میگم استراتژی باید داشته باشیم. چیزی که شما نیاز دارید، یه دونه جیمیل نیاز دارید که همه دارید و یه توییتر دیگه. خب بقیه‌شو بریم بالا سرش، من توی ادامه داستان بهش میپردازم. میگم اینترنت هم خیلی داغونه. من توی این قسمت فوریو حالا بچه‌ای که ببین باز شد، خدایا شکر، حرف راست و سند برسونیم. همه چی زدن آقا، 110 نفر فالو کردن، 53 تا فالو بک کردن. Are you kidding me؟ چجوری درست؟ منظورش اینه که آقا حمایت کنید و اینجور داستانا دیگه. ببین پوینت دارن جمع میکنن واسه ایردراپ بلاک. پورتال رو اگر بشناسید همین شکلی بود، پورتالی که الان همه جا لیسته. و ببینی سایجستای من و اون کامیونیتی که من دنبالش در واقع همیشه در واقع دنبالش کردم، بچه‌ها الان دارن روی بلاک کار میکنن به صورت گسترده، نه کسخلا نه چیزی. یعنی اینا همونایی که از پورتال تا 50 میلیون کشیدن. خب میتونید راجع به گذشته بازار که تحلیل کردن راجعش خیلی راحته. و حالا میخوام ما بریم بالا سرش. میگم مرام میخواد این کارا، حمایت هیچی نیست. یه ما تنگ کنید آخر شبا یه هر شب تو توییتر یه جمع میشیم، هم دیگه کامنت میذاریم و همون فالو میکنیم و اینجور داستانا دیگه. بریم بالا سر داستان که چجوریه. من میبندم. چیزی که نیاز دارید، شما نیاز دارید اول از همه خب اپلیکیشن در واقع این داستان رو خب توی گوشیتون نصب کنید. که من تا الان میخوام مسیر رو توی آیفون توی گوشیم دارم، خب ولی میخوام مسیر رو 0 تا 100 برم. اینجا شبیه ساز در واقع اندروید رو گذاشتم که اینور مسیرش رو بهتون نشون بدم دیگه. فرق نمیکنه. اول از همه باید برید توی در واقع اپل، حالا اپل استور باشه چه در واقع پلی استور باشه، بلاک گیمز رو دانلود بکنید. بعد از اونم گفتم به یه اکانت توییتر نیاز دارید. خب حالا اصلا فالوورم نداشت اشکال نداره، من فالوور و مالوور و بقیه داستاناشو تو ادامه ویدیو بهتون میگم چجوری حرکت میذاریم و در میاریم. قبلا بارها این کارو من کردم برای بچه‌ها رو پروژه اوریبیوم که اونم نزدیک داستانش همین آپریل اونم ایردراپش رو میده. کار دیگه ندارم. ببین اینجا نیاز داره که شما این اپلیکیشن حالا بعد از اینکه دانلود میکنید باید نصبش بکنید 100% و بالا بیارید. امیدوارم با این نت من بالا بیاره آجی. من امروز یکی از تخماتیک ترین نت‌های ممکن رو دارم، مثلا یه ذره تاثیر داشت. میگه خب وقتی با وارد میشید یه همچین صفحه‌ای دارید که با اپل آیدی میتونید ادامه بدید یا با ایمیل دارید ادامه میدید. نکته‌ای که هستش اگر کاربر یوزر آیفون هستید دقت بکنید، چون اپ استور حالا اپ بعضیا با چی میگن، با از این اپل آیدی کارتی اومدن وریفای کردن، یه سری جیمیل رو دادن گوشی فروشی براشون ساخته. اینجا رو خوب دقت کنید. همین اول ویدیو اینجا ایمیلی که دارید استفاده میکنید باید همون ایمیلی باشه که توی پلی استور یا اپ استور شما ست شده. خب جلوتر بهش نیاز دارید. این نکته رو دقت بکنید بهش همین اول کار. من اینجا حالا گزینه کانتینیو وید گوگل رو میزنم
میگه something with wrong play dragon later. مشکل نداره. ما اینجا create new account رو میزنیم. حالا شما میتونید همینجا به صورت دستی با ایمیل وارد شید، همینجا create new account رو بزنید. خب مثلا اینجا من از این گزینه استفاده میکنم و اینجا میگه سیو، همین رو میخوای سیو بکنی و میگه اینجا که حالا میگه باید وریفای بکنی ایمیل خودتو. کاری که من میکنم مسلما در واقع برمیگردم به کروم خودم، به جیمیل میرم، تاییدش کردم اون بر روی گوشیم. میکروفون قطع نشده باشه؟ نه خدا شکر. خب حالا کافیه که من برگردم اینجا همون تایید کردن رو گزینه لاگین میزنم. ببین اینجا از شما یه رفرال کد میخواد که خیلی هم مهمه. من خودم هم ندارم، بذار برم از بچه ها بگیرم. خب اینجا بعدش که حالا وارد کردید از شما در واقع یوزرنیم میخواد، یوزری که دوست دارید رو وارد میکنید. لسامو راهی که دیگر رو تست میکنید. بله این پروفایل به اینجا ولت رو خودتون میسازه و ولت در واقع ساین میکنه. خب حالا به این مرحله میگه explore game next. خب ببینید این صفحه برای شما در نهایت که حالا یوزرتون هم انتخاب میکنید و اینها براتون همچین صفحه بالا میاد. خب که یه گزینه این بالا داره go to airdrop دیگه. برای ما مهم این بخشه. شما این بخش یه دونه بخش لینک رفرال بهتون میده، وارد بخش ایردراپ میشیم. بله اینجا بخش ایردراپ که وارد بشید بالا اینو میبینید. یه بخش ولت داره که شما ولت متاماسکتون رو اضافه بکنید. من الان اینجا متاماسک نصب ندارم، باید نصب بکنم و اینجا اضافه بکنمش. خب و اینجا get point and receive block خود توکن پروژه توکنش خفنه و میگه که آقا یه بخش اینگیج داره، یه بخش سوشیال داره. خب یه بخش اینگیج داره، یه بخش سوشیال داره دیگه. حالا من اول بهتون یه پوینت اولیه هم میده اگر از لینک رفرال بچه‌ها استفاده کنید. من خودم لینک رفرال استفاده نکردم یا اول بهم نداد، یه سری چند تا پوینت اولیه بهتون میده ولی کلا کار ندارم. استراتژی اول وقتی اومدید تو بخش ایردراپ اینجا لینک رو میزنید. خب و امیدوارم اینجا رو بتونه رد کنه اینترنت من. توییترتون رو بالا میاره ها. خب و اون توییترتون رو باید مچ بکنید با برنامه. خب و اینجا این گزینه در واقع اینو میزنم و حالا صبر میکنید تا این دوتا با هم دیگه مچ بشن. و میبینی اکانت لینکت you can close this. میگه حالا این گزینه return to app رو بزنید برمیگردون شما رو به اینجا. میبینی اینجا اول از همه گفته که آقا میتونی تو در واقع اینجا پروفایلت رو کامل بکنی که در واقع 1000 تا در واقع پوینت بیشتر هم بگیری. این خیلی میتونه خفن باشه، حتما باید انجامش بدید. به نظر من گزینه به چند تا گزینه داره دیگه. یک اون پایینی الان لینکد ایکس اکانت رو که توییترتون رو که همین شکلی متصل کردید. یه گزینه دیگه کانکت ATH والت داره که اگر با گوشی دل تست میکنید اینا اکستنشن که باشه میزنید و اکستنشن میاد و سیگنیچر رو تمام خداحافظ. البته چون نسخه موبایله همه برنامه‌هاتون رو ببندید، فقط ولت متاماسک رو باز نگه دارید. با این برنامه رو رمز متاماسک رو باز کنید، شبکه متاماسک رو اتریوم تنظیم شده باشه. میدونم با باگ برخورد خواهید داشت مثل خود من. چند بار پشت سرم تست بگیرید، صبر داشته باشید و در نهایت وصل میشه. این داستان چیز خاصی نداره اصلا. و بخش دیگه حالا بخش همین ایردراپش رو دوباره تا پوینت ها آپدیت بشن من بتونم بیشتر توضیح بدم خدمت شما. خب اینجا دیدی وقتی وصل هم بشه خب کلیم رو میزنید شما و این بالا حالا 150 تا میبینی ایردراپ پوینت اینجا که از بهتون اضافه میشه. کلیم شده. حالا ما یه پست هم خواهیم داشت راجع به میزنید رو گزینه پست، شما رو به توییتر میبره، میگه که این پستی که هستش رو برای ما بزنید دیگه. من این لینک اول از همه میرم سراغ داستانهای خودمون که بچه‌ها میگن خب توییتر رو داریم فالوور نداریم چجوری در واقع پست بزنیم با هم دیگه تعامل کنیم و اینها. یه بار دیگه این چرا پست نشد؟ ای بابا میگه شما قبلا اینو گفتی. بله من یه بار اینو گفتم دیگه. ببینید
حالا من خودم همین توییتر رو از صفر زدم، نه فالو بین 3 نفر ایلان ماسک و بایدن و یه نفر دیگر فالو کردم فقط توی این توییتر نیاز بودم. مثل شما هیچ فالووری ندارم. لینک رو میذارم براتون، لینک همین توییت رو. خب میایید زیرش اکانت اینجوری سلام آقا میزنید حمایت چی؟ حمایت مساوی حمایت و آیدی، حالا یه دونه شیفت بزنید، شیفت اوکی بکنید بیاد پایین ترش آیدیتون رو برای ما بذارید. آقا مثلا آیدی من اینجا لست سامورایی نیست، میزنم آقا لست، ببخشید میزنم چی؟ لست سامورا 79 214. خب 214 مثلا. و حالا نکته بعدی، خب ما برگردیم دوباره به همین صفحه پست که گذاشتم. عزگرد ما مسخره کردی. روزانه ببین یه دونه پست بذارید، حتما هم حالا بهتون میگم چجوری پین بکنید، پینش بکنید که بچه‌ها بتونن بیان زیر اون پست پین شده براتون کامنت و اینها بذارن. و در توییت هایی که دارید روزانه میزنید، حتی خیلیاتون مشغول توییت زدن هستید واسه پروژه های دیگه و اینا، به 2 تا چیز دقت کنید. خب حالا من اینو گذاشتم نمیتونم بذارم مطمئنا، نمیدونم میشه یا نه، یه بار دیگه تست میکنم. جو بایدن امسال ازت خیلی انتظار دارم. و جو بایدن اون دفعه ترامپ منو خوشحال کرد. جو بایدن کاری به جو بایدن هم نره، من اینو گذاشتم دیگه نمیتونم بذارم. کاری که نیازه در واقع، تنها چیزی که نیاز دارید اینه که آقا میگم این توییت هایی که میزنید روزانه از این علامت، این اس دلاریه به علاوه کلمه بلاک و خود get blocked games رو هم get blocked games هم صفحه رسمی توییترشون هم هست، اینم در واقع تگ بکنید توی همون توییت هایی که میزنید این دوتا رو برای دیگران. ببینید برای دیگران هر کامنتی دارید میذارید یا در واقع دیگران رو برای شما کامنت میذارن، هر دو اینا پوینته. خب و فکر میکنم اگر من اشتباه نکنم یا به صورت هفتگی اینور آپدیت میشه یا به صورت روزانه، ولی من فکر میکنم هفتگی باشه. حالا دیشب من پوینت دیشب من آپدیت شده ولی فکر میکنم هفتگی باشه، شاید اشتباه کنم. البته مسئله مهمی هم نیست. پس چی شد؟ اول از همه میگم توییترتون رو میگم همین، من این لینک این توییت رو براتون میذارم هم تو دیسکریپشن، هم توی اینستاگرام و هم توی تلگرام، که در واقع بیاید اینجا همونجوری که گفتم آیدی خودتون رو کامنت بکنید و بنویسید حمایت مساوی با حمایت. هر کی لایکتون کرد لایکش کنید، هر کی فالوتون کرد فالوش کنید، هر کی براتون کامنت گذاشت به این شکل. و دقت کنید حتما توی هر کامنتی که دارید میذارید مثلا don't miss یا get that مثلا کلمات به کار ببرید دیگه. خب و اینجا مثلا این میگم نشان و این خود get blocked games رو حتما تگ بکنید که میگم این پوینت ها براتون لازم شه دیگه، کامنت خالی لازم نمیکنه. و چه هر کامنتی که برای شما میذارم، چه هر کامنتی که خود شما برای دیگران میذاری، برای خودت در واقع پوینت اضافه میشه. و ما میگم من یه سری توییتای رو آماده میکنم که اون زیر جمع میشیم، هر کی که به هر کی حمایت بکنه به صورت مستمر، خب هم طرفم حمایتش میکنه و خودم میگم طرفم واسه منم هر کاری زیر این توییت بکنه منم براش میکنم. البته میگم بچه‌ها اینجا چیزی که مهمه مرامه، هیچ 1000 تومان هزینه نمیخواد. خب و ما خودمون الان مثلا با بچه‌های کمپر دراپ دیدم بعضیاشون دیشب 2-3 روز استارت زدن، 2 روز فکر کنم استارت زدن، بعضی 8000 پوند 9000 پوند از بخش سوشیالش گرفته بودن و همینجور داستان دیگه. خب خیلی راحته، سختش نباید بکنید. بلاک گیمز رو حالا ما میگم اینو میبندیم، دوباره وارد صفحه بلاک گیمز میشیم و هر پوینت رو میگم اینجا بهتون در واقع اضافه میشه. حالا ما در واقع میخوام کامپلیت پروفایل رو بریم ادامهش رو بهتون بگم. اینجا نوشته که آقا یه بخش کانکت کردن اکانت ایکس رو به شما توضیح دادم، بخش اتریوم والت رو به شما که والت اتریوم متاماسکتون رو وصل میکنید توضیح دادم. هیچی کامپلیت اکتیو گیم و کامپلیت چالش در واقع یه دونه، حالا دو تاش حساب میشه. شما اینجا میزنید، خب شما رو به این صفحه میاره. خب و اینجا شما یکی از این بازی ها، حالا اینجا پازل هست، نمیدونم سینگل پلیر هست، آفلاین هست، استراتژی هست، پس سبک خودت هر چی دوست داری رو انتخاب میکنی و اینجا مثلا این خب روش میزنی. بازی باید از توی استور گوشی دانلود بکنی و اینجا بهت گفته که آقا حداقل مرحله 1 هم انجام بدی پروفایل تکمیل میشه. اون 1000 تا پوینت اولیه و اون جم البته جدا از پوینت ایردراپ ممکنه خیلی با ارزش تر هم باشه. ببین مثلا میگه که آقا به مرحله 10 برس، به مرحله 10 هم برسی این همه امتیازات رو میگیری. خب و همون پروفایلت کامل میشه و این همینه دیگه. گزینه اکتیو رو میزنی، میگه اینستال دی گیم رو میری جلو میزنی، اینطور به استور گوشیت میبره اگر من اشتباه نکنم.
حالا معلوم میشه، ولی من اینترنتم خیلی ضعیفه. و در واقع ادامه ماجرا دیگه. حالا بذار من یه بار دیگه و میتونی میگم اون بازی دانلود بکنی. و فقط اینجاش خیلی نکته مهمیه که وقتی این کار داری میکنی دقت بکنی که در واقع از همون ایمیلی که میگم ایمیلی که استفاده کردی همون ایمیلی باشه که توی اپ استور یا در واقع گوگل پلی ست شده، این اکانت روونه که بتونه دینا رو ساین بکنه، براتون لحاظ بکنه. من روی یکی از این والتام در واقع اکانتام اشتباه کردم روش، حالا دیگه مجبورم یکی جدید بزنم کلا. و اینا می اول روش گفتم دیگه که مشکل براتون مثلا پیش نیاد. نکته دیگه ای که هستش باز برمیگرده به این اونور پروفایلتون تکمیل میشه، اون پوینت اولیه رو هم میگیرید. میگم مهم مرام 1000 تومان هزینه ندارید، ولی مثل پورتال گزینه‌ای که 50 میلیون رو دستتون بگیره. اونها بچه‌ای که من اول ویدیو بهتون نشون دادم تو توییتر داشتن فعالیت میکردن، نه از کلی نه چیزی قبلا شکارچی ایردراپن. خب همشون شکارچی ایردراپن، همشون هم از خانواده ایرانی ان و واقعا همیشه پشت هم دیگه خوب بودن. امیدوارم که بچه‌ها ما همینجوری باشن دیگه. خود من به شخص هر کسی برام تا الان قبل از اینکه این ویدیو رو بسازم من با بچه‌های کمپ هم مشغول بودیم. هر کس برام کامنتی گذاشته مثلا کردم کامنتشو بذارم. فقط یه نکته‌ای در طول روز میگم بذارید در واقع کامنت برای دیگران و یه پست بذارید مثل این پینش بکنید. اینجا پستی که زدید رو بندید روی این گزینه بزنید، این سه نقطه بالا رو بزنید، پین تو پروفایل هستش، میتونید اون رو پین بکنید که مردم دیگه سرراست بیان رو همون کامنت بذارن زیرش، شما بتونید کسایی که براتون کامنت گذاشتن زیر اون پست رو در واقع ببینید راحت‌تر و اینجور داستانا دیگه. اینجوری کمکتون میکنه. همین، چیز دیگه نیاز ندارید. آیدی خودتون رو کامنت بکنید، هر کاری هم هر کی براتون کرد براش بکنید. مهمترین بحث مرامه. خدایی من دیدی چه سرطانی کشیدم تا این موضوع رو کلا توضیح بدم که خب لایک کامنت سابسکرایب. خدایی من 1000 تا فالوور برسم الان 912 نفر بودیم امشب من چک کردم. احتمالاً به لطف یوتیوب چند تا ایش میپره چون ما ایرانی هستیم وی پی ان استفاده میکنیم، ولی باز به 1000 تا میتونیم برسیم به لطف شما. دمتون گرم، خیلی چاکرم. آپدیت های بیشتر در تلگرام ما و در اینستاگرام ما دنبال خواهید کرد.